حضرت شیخ مرشد ما بود و رفت، راهنمای اهل سنت در همه جا بود و رفت. ای خدایا نداریم شیخ دیگر چون عمر، آن عزیزم شیخ ما در دین و معنا بود و رفت. آن عزیزم شیخ ما در دین و معنا بود و رفت. بود انیس و مونس نربی کس